درود و درود. همونجور که بهتون گفتم توی این تخم مرغا که اینجوری سرش رو سوراخ کردم که توی یوتیوب یاد گرفتم، میخوام بذر بکارم. حالا چه بذری میخوام بکارم؟ اینا یه سبزیای اینا اسمش هم نمیدونم چیه. خب یه سبزیای بسیار خوشمزه‌ایه و برای سالاده، یه خورده تند و یه خورده مزه سیر میده. سبزی خوشمزه‌ایه و خیلی هم گرونه، بین کیلوی 13 لار تا 23-24 لار و بعضی اوقات هم تو بعضی از فصلها به 30 لار هم کیلویی میرسه. بعد سمینه رو برای من از ایتالیا خریده بوده، اما متاسفانه نمیدونم درش رو باز کرده که یه خود کاشتی که بده به من، بعد اینا کلی دور ریخته شده. در نتیجه من الان چیزایی که دارم اینجا ببینید به این صورته، بهتون نشون بدم کلی چند رو سبزی میبینید، چند رو سبزی اینجا بذراش با هم قاطی شده. حالا بخوام جدا کنم توی اینا بکارم. حالا توی اینا چیکار میکنم؟ بذارید یه خورده دیگه در اینو باز کنم. خب در اینو که یه خورده باز میکنم، خب حالا اینم یه خورده این پوستاشو میریزم توش تش. از این پوستای چوب، برگای چوب هست که ارکیده رو توش میکارن، خاک چوبه، یه خورده میزنم کفش. خب بعد یه خورده بیشترم بزنم اشکال نداره. خب بعد از این خاکه میریزم، خاک معمولی. خب حالا برای اینکه این بذرا رو بگذنم، این بذرا خب بالاخره مشخصه چجوریه، ولی ببینم توش دارم چند تا که جدا کنم. اگر باشه که جدا کنم خیلی خوب. من اینا رو میکارم. خب متاسفانه تو اینم همه قاطی شدن، همه بذرام قاطی شد. من اینا رو جدا میکنم، دونه دونه با موچین اینا رو جدا میکنم، میکارم توی اینا یکی یکی. بعد از یه مدت که آبشون میدم ببینم چه جوری در میاد، به شما هم نشون میدم. البته اینم تخم کدوه، ببینید تخم کدوه بزن بهتون نشون بدم. تخم کدوه هم میخوام بکارم. اینم یه فلفل قرمز هم میخوام بکارم. بعد ببینم اینا چند تا میشه، بعد ببینیم چه جوریه. ببینید تا حالا چند تا رو پر کردم. خب روشونم نوشتم که از کدوم بذر دارم میذارم، به چه صورت پر میکنم. مثلا یه خورده این سرش بسته، یه ذره اینو سرشم اینجور باز میکنم. خب یه خورده بیشتر حالا. بعد البته اگر که بتونید کمتر باز کنید که این بیشتر باشه، اگر بعد وقتی که نشان میزنه دیگه لزومی نداره از این تو درش بیارید، با همین میتونید بذارید توی خاک، چون خودش کود میشه. از این خاک برگ، خاک چوب میریزم تایی اینجا. خب بعد خب یه خود از این خاک میریزم، خاک سیاه. حالا بذرایی که میخوام میگم، چون که این بذرا رو من قاطی شده ازش جدا میکنم. حالا الان یه مشکی و سبز رو جدا کردم، یه نارنجی دارم با یه توسی، یعنی دوتای دیگه. اینا 8 تا بودش. بعد فلفلم میکارم، کدوارم میکارم، ببینم چه جوری میشه. خب بالاخره تموم کردم. خیلی سخت بود که این بذرا قاطی شده بود جدا کردم. یکیش میدونم نعناس، یکیش جعفریه، ولی این دوتا سبزی خیلی خوشمزه ایتالیایی، یکی بهتون گفتم اینجا خیلی گرونه که تو سالاد استفاده میشه. حالا من اینا رو اینجوری کاشتم، اینجا یکی یکی جدا کردم ببینم چه جوریه. 8 تا تخم مرغ داشتم که خالی کرده بودم، تو هر کدوم اینا رو جدا کردم، یعنی از هر بذری تو دوتا تخم مرغ کاشتم. حالا ببینم که چه جوری در میاد. آبشون هم میدم میذارم کنار، بعدن هر جوری که شد بهتون نشون میدم که ببینیم چی در میاد. میخواستم فلفل و تخم کدو رو هم بکارم، اما جا نداشتم. حالا تخم کدو که خب مشخصه که تخم کدوه، خب در میاد میدونم چه جوریه. و دو تا تخم مرغ دیگه که فردا بخورم، یا فردا پس فردا روز یه دونه تخم، این دو تا رو فلفل و اینا رو هم میکارم ببینم چی از آب در میاد، بعد وقت به شما هم نشون میدم. برای آب دادنش هم از این استفاده میکنم که میدونید نمیشه که زیاد، دیگه نمیتونم زیاد آب آنچنانی بدم. خب اینم از این.
هر روز یه خورده آب میدم، چون که اینکه آبش نمیده که. اینم میذارم همینجا، اینجا خوشبختانه من آفتاب خوبی دارم. میخوام ببینم میشه که یاد بگیرم یه چیزایی رو خودم بکارم. شما هم خوبه، ببینید توی ژاپن میدونید که حتی اینا پشتبونشون رو کرایه میدن برای کشت و کار، و بلدن که چی کار کنن از هر یه متر مربع توی هر چیزی چقدر بکارن. من یادمه که خانم دایی جانم که فوت کرده بود، فهیم جون فوت کردن، ایشون وقتی رفته بود اسرائیل که پسرموشون اونجا کار داره اسرائیل، که ایران توی اسرائیل بودن، رفته بود خیلی سال پیش قبل از انقلاب، اومدن تعریف میکردن که توی اسرائیل مثلا میدونن که یه درخت توی چند سال بعد قراره چقدر بار بده و بعد چقدر قراره که ریشه بده. در نتیجه به همون اندازه خاک رو میکندن، پلاستیک میکشیدن که هم آب زیادی ندن، هم کود و اینا که میدن هدر نره. به هر حال باید اینا رو یاد گرفت دیگه. پس ما هم میتونیم اگر یه ذره پنجره هم داشته باشیم، یه ذره نور هم داشته باشه، حتی باغچه های طبقه ای درست بکنیم، میتونیم اقلا سبزی روزانمون رو داشته باشیم. روز خوبی داشته باشید. ببینم چی در میاد، هی بهتون میدم نشونش.